دوستان عزیزم سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز هم با شما هستیم با یک ویدیوی دیگه. به خیابون منوچهری تهران یا ظهیرالدوله سابق اومدیم تا برای شما یک ویدیو تهیه بکنیم. با من تا انتهای این ویدیو همراه باشید. خیابان منوچهری در منطقه 12 تهران واقع شده است. سالهاست این خیابان در قلب تهران بازار عتیق فروش‌های گمنام و مشهور نه تنها پایتخت بلکه همه ایرانه. اونهایی که سر و کارشون با عتیقجات و اشیاء قیمتی است نشانی خیابون منوچهری رو حتی دقیق تر از خونه‌های خودشون بلد هستن. اینجا پشت ویترین ها انگاری که تاریخ رو به تماشا گذاشتن، تاریخی که قیمتش خیلی بیشتر از اون چیزیه که ما در کتاب‌های درسی خونده ایم. خیابون منوچهری جزو قدیمی ترین خیابون های تهران به شمار میاد. این خیابون از سال 1350 به عنوان مرکزی برای فروش صنایع دستی و عتیقه معروف شد. اگر از سمت خیابون سعدی وارد این خیابون بشیم، این مغازه های کیف و ساک و چمدان فروشی هستن که خودنمایی میکنن. بعد از اون ما با انبوهی از فروشگاه های لوازم آرایشی و بهداشتی مواجه هستیم. اگر از سمت خیابون فردوسی هم وارد این خیابون بشیم که ما هم از همون سمت وارد شدیم، بسیاری از دلار فروش ها رو در اونجا مشاهده میکنیم که در حال فعالیت هستن. در خیابون منوچهری کوچه های گوناگونی وجود داره که مانند خود منوچهری بسیار قدیمی هستند. کوچه هایی مثل ارباب جمشید. این کوچه در نزد سینماگران به هالیوود ایران مشهور، زیرا لوکیشن صدها فیلمی بوده که در اون ساخته شده. این کوچه هنوز تاریخ روزگار قاجار و پهلوی رو در خودش داره و بیگمان پس از این هم فیلم های بسیاری در اون ساخته خواهد شد. دوستان عزیزم اگر ویدیو رو دوست دارید لطفاً این ویدیو رو لایک بکنید، برای ما کامنت بگذارید. نظرات شما بسیار برای ما با ارزش هست. اگر اولین بار هم هست که ویدیوهای ما رو تماشا میکنید به شما خوش آمد میگیم. لطفاً کانال رو سابسکرایب بکنید و برای ما کامنت بگذارید. ممنونم از حمایت های شما. در همون ابتدای خیابون منوچهری که ما وارد شدیم دستفروش‌هایی رو مشاهده کردیم که سکه‌های ایرانی و خارجی قدیمی و زنگ زده رو در کاسه‌های بزرگ و کوچیک ریختن و یک حس نوستالژیکی رو در رهگذران زنده می‌کنن. پیرمردهای این کوچه حتی اگر خریدار دست به نقد و کاسبی دندانگیری هم نداشته باشن، باز هر روز کنار خیابون بساط میکنن و پای بساطشون میشینن و خودشون رو با عتیقه های مختلف خودشون سرگرم میکنن. این خیابون امروزه به یکی از مراکز مهم اقتصادی و قطب لوازم آرایش نه تنها در تهران بلکه در کل ایران تبدیل شده. از پاساژهای بزرگ تا مغازه هایی که تمامی برندهای معروف لوازم آرایشی رو در خودشون جای دادن. ساعت کاری خیابون منوچهری هم از 10 صبح تا 10 شب است و شما با مترو میتونید به این محل بیاین. ممنونم از همراهی شما دوستان عزیز. مرسی که منو تا انتهای این ویدیو همراهی کردید. منتظر ویدیوهای جدید ما باشید. فعلا تا دیداری دوباره.